ملکه ثریا در خاطراتش به جشن‌های باشکوهی اشاره می‌کنه که در کاخ سعادت‌آباد برگزار می‌شد و اشاره به فضای خاص مهمانی‌های بالماسکه که همراه شاه برگزار می‌کردند داشت. او همچنین یادآور میشه که گوگوش، خواننده مشهور ایرانی، از کودکی در همون کاخ به اجرای برنامه می‌پرداخته و برخورد ویژه‌ای با شاه و ملکه ثریا داشت. برای شنیدن این داستان جذاب تا انتهای این ویدیو با ما همراه باشید. محاکمه مصدق آغاز شده بود و بعد از 4 ماه دادگاه اونو به اعدام محکوم کرد. چون من با اعدام مخالف بودم، از پادشاه پرسیدم آیا این حکم اجرا میشه؟ پادشاه در جواب گفتن من از مصدق متنفر نیستم. اگر او نبود نفت ما هنوز در دست دیگران باقی میموند و اصلا درست نیست که از او شهید بسازیم و حکم اعدام مصدق رو به 3 سال حبس تغییر داد. مصدق دوران محکومیتش رو در یک بیمارستان سپری کرد و سپس به او اجازه دادند که به ملکش در احمدآباد برگرده. حالا دیگه اوضاع آروم شده بود. بعد از اون روزهای پرتنش زندگیمون به روال عادی برگشته بود. در آبان سال 1332 به مناسبت 36مین سالگرد تولد محمدرضا جشن ویژه‌ای در کاخ سعدآباد برگزار شد. از افرادی مثل ژنرال زاهدی و سایر افسرانی که در نبرد علیه دکتر مصدق نهایت شجاعتشون رو نشون داده بودند، پذیرایی مفصلی به عمل اومد. بسیاری از خانواده‌های سرشناس کشورم که قبل‌تر سعی می‌کردند در دربار ظاهر نشن، این بار با شور و شوق فراوانی اومده بودن تا خلوص و وفاداری خودشون رو ابراز کنن. فضایی که بر جشن‌ها حاکم بود، نشون دهنده آغاز عصر تازه‌ای در روابط اجتماعی تهران بود. برای اولین بار احساس کردم که واقعاً ملکه ایرانم. قدرت بی‌سابقه‌ای پیدا کرده بودم و پادشاه هم که به خوبی میدونست من بهش جسارت دادم تا در برابر مصدق اقدام کنه، حالا در برابر خواسته هام تعللی نمی کرد. اول از همه عمه فروغ رو به دربار برگردوندم. مادرم هم یه ندیمه آلمانی برام فرستاد که شغل اصلیش نقاشی بود و خیلی زود تونست دستیار من بشه. با اینکه فارسی نمیدونست ولی کارامو پیش میبرد و به نامه هام رسیدگی میکرد. حالا که دیگه اوضاع بهتر شده بود، زندگیم آرومتر شده بود، منم به فکر تغییر دکوراسیون کاخ افتادم. تخته‌های قدیمی که به دیوارها کوبیده شده بود و فضا را مثل حموم کرده بود جدا کردم و به جای اونا با استفاده از طرح‌های چشم نواز قالی‌های گرون قیمت دیوارا رو تزیین کردم. در مقایسه با گذشته حالا نفس راحت‌تری می‌کشیدم. توی سفرهای تفریحی که به رامسر و بابلسر و جاهای دیگه داشتیم، دیگه تنها نبودیم. همیشه یه گروه از دوستان و آشنایان همراهمون بودن. من فهرستی رو تهیه کرده بودم و طبق اون در هر سفر چند نفر رو دعوت می‌کردیم. در تهران اغلب شبا رو توی سینمای کاخ به تماشای فیلم می‌گذروندیم. یه بار هم به مراسم بالماسکه دعوت شدیم. ما جرأت راه‌اندازی چنین مجلسی رو نداشتیم، اما شرکت توی مجلس‌های دیگران ایرادی نداشت. پادشاه تصمیم گرفت توی اون جشن با لباس شیر ظاهر بشه. اما من می‌خواستم همه مهمونا رو فریب بدم. میدونستم که زن‌ها چقدر مشتاقن بدونن ملکه ثریا با چه ماسکی قراره بیاد. به یکی از خانوما تلفن کردم و گفتم من می‌خوام توی لباس مادام پومپادور شرکت کنم. ولی به کسی نگو. همون جوری که انتظار داشتم، اون توی اون روز همه رو باخبر کرد. طبق نقشه‌ای که کشیده بودم به خانم دیگه‌ای که اندامی مثل من داشت تلفن کردم و گفتم پیراهن مادام پومپادور رو به تو میدم. وقتی اون شب پرهیجان فرا رسید، شاه تنهایی به مجلس بالماسکه رفت و من توی لباس ژاندارک به همراه رانندم وارد مهمونی شدم. به محض ورود دیدم خانومی لباس مادام پومپادور رو به تنگ داره. مثل پروانه مرکز توجه جمع قرار گرفته بود. در طرف دیگه من بی توجه به جایگاهم به عنوان ملکه کشور سرگرم رقص و خوشگذرانی شدم. 2-3 ساعتی گذشت. سیگاری روشن کردم که ناگهان یکی از مهمانان فریاد زد ژاندارک را ببینید. فقط ملکه اینطور سیگار میکشه. مهمونا دست و پاشونو گم کردن. مادام پومپادور ماسکشو برداشت. ازش پرسیدم ملکه بودن چطور بود؟ جواب داد خدا قسمت کسی نکنه.
از اون کاراییه که من از عهده‌اش بر نمیام. به مناسبت تولد و سالگرد ازدواجمون توی دربار جشن‌های کوچک و بزرگی برگزار می‌شد. خواننده‌های محبوبمون میومدن و شب‌ها رو به خوشگذرونی می‌گذروندیم. اتفاقاً در یکی از این مراسم‌ها و جشن‌ها خانم گوگوش هم حضور داشتم. گوگوش در سن پایین به حضور شاه و ثریا رسید که خودش اینطور بیان میکنه. خواننده‌های محبوبمون میومدن و شب‌ها رو به خوشگذرونی می‌گذروندیم. اتفاقاً در یکی از این مراسم‌ها و جشن‌ها خانم گوگوش هم حضور داشتم. گوگوش در سن پایین به حضور شاه و ثریا رسید که خودش اینطور بیان میکنه. ثریا همسر شاه اولین بار رو دیدم. اولین بار رو 6 سال شد. آخه بعد من شیفته لباس ملکه ثریا شدم. یک لباس ژپوندار سفید خیلی زیبا و من محو لباس و قیافه این زن شد و بعد از خوندنم دویدم رفتم نشستم پهلوش. آخه حالا شاه نشسته، ملکه نشسته، من بغل ثریا نشستم، پشتم کردم به شاه. ممنونم که تا انتهای این ویدیو با ما همراه بودید. لطفاً کانال ما رو لایک کنید، سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش هم بزنید تا اولین نفری باشید که ویدیوها رو میبینید.